شرط ششم و هفتم بیاید کوتاه درباره اینش هم گفته میگذاریم. شرط ششم مخالفت الهوا. طالب علم باید خلاف هوای نفس خود عمل کند. هوای نفس انسان میخواهد خواب رود، میخواهد استراحت کند، میخواهد سیر و گشت داشته باشد، میخواهد با یار و رفیقانش چخ کند و صحبت‌های طولانی داشته باشد. لیکن کدام طالب علمی که خلاف هوای نفس خود عمل نمی کند و علم نمیگیرد. بنابراین مکافاتی آن شخصی که خلاف هوای نفس خیش عمل میکند الله تعالی جنت مقرر کرده است. و اما من خاف مقام ربه و نهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. کسی مخالف نفسش اگر عمل کند جنت است مکافات او، گفت الله تعالی. بنابراین انسان طالب علم باید از مخالفین بر نفس خود مخالفت کند و از بسیار نشینی باز یار و رفیقان صحبت های زیاد بی معنی خودداری کرده با علم مشغول شود.